با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم، در خدمت هستم با یک انرژی خانی دیگه از سری انرژی خانی های فال تاروت آدم و حوا. موضوع این لحظه انرژی خانی ما طرف احساسی شما آیا از رفتار خودش پشیمون هست یا نه؟ چی فکر میکنه در مورد رفتار خودش نسبت به شما و چه احساسی داره؟ با نمایاد خداوند و یاری کائنات انرژی خانیمون رو آغاز میکنیم. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست بر شما عزیز دلم هم اکنون و در همین لحظه آشکار کنه. آمین. بله، به فکر مسائل مالی هست، تا حدودی داره اینجا بهش اشاره میکنه، یا حالا مسائل مشکلاتی که در خصوص مسائل مالی هستش. خیلی دوست داره که بتونه جبران کنه رفتار خودش رو، چیزی که در اینجا داره بهش کائنات اشاره میکنه. فکر میکنه که تلاش های خودش هم هیچ و پوچ شده و ثمره‌ای براش نداشته، و از طرف دیگه نگرانی های این فرد رو داره نشون میده و دوست داره اون نگرانی، اون کارایی که کرده رو یه جوری به یه شکلی جبران کنه. جام احساس رو در دستش داره نشون میده در اینجا و دوست داره از دل شما در بیاره و جام احساسش رو برای شما بیاره. یعنی که اصلا خوشحال نیست از شرایط موجود، و مخصوصا اگر شما تغییراتی به وجود آوردی، چون اینجا یک سری تغییرات به وجود اومده از عملکرد این فرد، داره نشون میده که خیلی شما رو زیر نظر گرفته و نگران هست شما یه موقعی جام احساست رو به کسی داده باشی. تغییراتی که شما اگر در رفتارت ایجاد کردی برای این فرد بسیار خاص به نظر اومده، متفاوت ببخشید به نظر اومده. مسئله دیگری که وجود داره، دوست نداره شما رو با کسی تقسیم کنه، برای همین خیلی شما رو زیر نظر گرفته و خیلی به درون خودش میره و اینکه چه کارهایی کرده، اشتباهات خودش رو خیلی مرور میکنه. چیزی که کائنات داره بهش اشاره میکنه، میخواد یک شرایط عالی خانوادگی و یک شرایط خوب از نظر مالی و خانوادگی به وجود بیاره و به اون چکه کرده، اون کارایی که کرده رو جبران کنه. ولی خب در حال حاضر داره نشون میده که انگار که یه یأسی هم ته دلش وجود داره، یه ترسی، یه ناامیدی، یک از دست دادن رو حس کرده. حالا اینکه شما چطور رفتار کردی، چی کار کردی، لطفاً کامنت کن عزیز دلم، ببینم چی کار کردی که این فرد تا این حد احساس یأس میکنه، احساس میکنه که تا حدودی انگار که یه جورایی میشه گفت شما رو از دست داده، میخواد یک تصمیم احساسی بزرگ بگیره و همونطور که ملاحظه میفرمایید میخواد که تعادل رو برقرار کنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش در اینجا اشاره میکنه، کائنات میگه که این فرد خب احساس میکنه که تجربه تلخی رو به شما هدیه کرده و خودش هم از اینکه یه همچین اتفاقی افتاده پشیمون و نادم هستش و به این نتیجه رسیده که غرور خودش باعث یه سری از خرابی ها و ویرانی ها شده. در واقع یک رقابتی که به وجود آورده، حالا بین شما و فردی، میتونه یک فرد احساسی باشه یا یک فرد همخون دوست، هر کسی، بین شما و فردی یا بین شما و چیزی یک رقابت به وجود آورده. میتونه حتی مسائل مالیش باشه، ولی خب به سه جام داره اشاره میکنه. وجود یک فرد یک مسئله احساسی رو داره بهش اشاره میکنه. میتونه حالا بین شما و مادرش، بین شما و یک فرد احساسی، بین شما و دوستانش یک رقابتی رو به وجود آورده و خودش فکر میکنه که به خاطر این مسئله هست که شما قهر کردی باهاش و اصلا ته دلت هیچ خوشحالی نداری، ولی به فکر یک سورپرایز هست. بله، به فکر یک سورپرایز هست، به فکر یک جبران این فرد هستش. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، سقوط رو بهش اشاره میکنه. احساس میکنه که انگار که شما بهش گفتی این تو بمیری از اون تو بمیری ها نیست. همیشه اون حالا یه رفتاری داشته که شما رو دنبال خودش میدونده، هرچی که بوده این بار جواب نداده فکر میکنه و زیر یک سقف رفتن با شما رو داره آرزو میکنه، میخواد اینطور باشه.
خیلی از دست خودش خشمگین هستش و حالا اینکه تصمیم زیر یک سقف گرفتن رو هم رفتن رو هم داشته باشه، زیر یک سقف بخواد با شما بره، یعنی با شما بخواد یک رابطه دوباره داشته باشه، یک گرما و صمیمیتی به رابطه برگرده، اون تصمیم رو جوری که داره کائنات بهش اشاره میکنه به صورت آنی این فرد خواهد گرفت و توی تفکرات خودش چرا اینجوری شد، چرا اونجوری شد، این کارو میکنم اون کارو میکنم، میشه گفت که یک زندانی شده، از اون تفکرات نمیشه دور بشه، نمیتونه دور بشه و اون تفکرات در تای ذهنش باقی مونده. مسئله دیگری که کائنات داری در اینجا بهش اشاره میکنه، این فرد میخواد یک موفقیتی کسب کنه، میخواد حالا با روش های مختلف، حتی کائنات میگه یعنی انقدر این فرد مغرور هست، ایمپر رو داده و در اینجا داره به یک انرژی حتی شده شیطانی داره اشاره میکنه، یعنی حالا از یه جادوگر اگر بخواد حتی جادو کنه که شما رو به سمت خودش بیاره این کارو میکنه، ولی این که حالا مثلا اون بخواد اون دست و پابستگی ها مشکلات و اینا رو بخواد حل کنه، ولی این که حالا بیاد زانو بزنه و عذرخواهی کنه، خیلی درصدش رو کائنات داره میگه کم هستش. انتظار کشیدن، منتظر یک فرصت بودن رو برای این فرد داره به وضوح نشون میده و اینکه خیلی خدا خدا داره میکنه که همه چیز خیلی خوب پیش بره و بدون اینکه حالا به اون ذلت به قول خودش برسه، این بدون خفت و خاری این رابطه دوباره درست بشه. به این مسئله فکر میکنه که یه چیزهایی رو ازش گرفتن، فکر میکنه یه چیزهایی رو از دست داده، یه چیزهایی رو ازش بردن، حتی ممکن ازش دزدی شده باشه یا شما رو با ترفند و شگرد از دستش در آوردن، یه همچین حسایی رو در خصوص فرد نشون میده. یعنی در واقع به افراد دیگه، یعنی حالا باز هم پشیمون و ندامتش و پشیمونیش به شکلی هستش که این فرد باز هم پیش خودش فکر میکنه که فرد یا افراد دیگه مقصر بودن، حتی در این بین به این هم فکر میکنه که شما هم خیلی با غرور باهاش برخورد کردی، شما هم خیلی مغرور بودی در برابرش، حتی به این مسئله هم فکر میکنه. حالا که این یه واقعیت یا شما مثلا حالا جلوش خودتو کوچیک نکردی، این بار میتونه این طرز فکر رو برای این فرد آورده باشه توی ذهنش. آمین که کائنات هر آنچه که پنهان هست رو آشکار کنه. از نظر احساسی میخوایم ببینیم. بله، فکر میکنه که خیلی دارن در مورد رابطه حالا یا مسئله شما صحبت میکنن، یا اینکه اگر بعضیا بفهمن صحبت میکنن و صحبت کردن، یعنی اصلا کلا فردی هست که حرفای دیگران براش خیلی مهم هست، چیزی که اینجا داره نشون میده و به دست آوردن دل شما رو خود سخت میبینه، ولی ققنوس رو داد، میگه که میخوام یک شروع تازه داشته باشم، میخوام از اول دوباره با هم رو شروع کنیم. به این مسئله فکر میکنه. جاذبه های شما خانمی آقا فرق نمیکنه، زیبایی های شما از جلوی نظرش بیرون نمیره، ولی فکر میکنه که کاری کردن دیگران که شما او رو نبینید، در مورد شما اینطور داره فکر میکنه، ولی خب قلبش طاقت نمیاره. آره، این فرد دوست داره که رابطه دوباره برقرار بشه، ارتباط دوباره برقرار شه، بله میخواد و داره اینجا هم به وضوح نشون میده. رقابت کردن فردی با خودش رو حس میکنه یا حالا یک رقابتی رو احساس میکنه، حتی اگر شما چون تغییرات در خودت به وجود آوردی ممکن هست اینطور به نظر بیاد از نگاه او که انگار که یه رقیبی وجود داره، فردی وجود داره که با او باید رقابت کنه، یا انگار که یکی میخواد شما رو از دستش بگیره و این فکر رو داره. در موارد دیگر هم احساس میکنه که خب یه ارزش هایی، حالا یه چیزهایی، انگار شخصیتش یه جورایی پیش خودش یا پیش دیگران احساس میکنه زیر سوال رفته و نقش بده، اون آدم بده داستان او هستش، اینطور در مورد خودش فکر میکنه و غم و اندوه رو داره نشون میده، حماقت رو و این زیبایی رو، این فرد خوب رو. میگه چه حماقتی کردم، کارت احمق رو داده، میگه چرا احمق بودم که به این راحتی از دست دادم اون فرصت رو، حالا باید برم با التماس
به دست بیارم. این خودش بود که کنار من، اون که خودش منو میخواست. آخه چه کاری بود، پیش خودش اینطور فکر میکنه و فکر میکنه که باید به این تنهایی خودش یه پایانی بده و به گرما و صمیمیت و مهربونی های شما این فرد میتونیم بگیم خیلی راحت که عادت کرده. ببخشید عزیز دلم، معذرت میخوام. و اینکه فکر میکنه یک عشق آتشی وجود داره، نمیتونه قید شما رو بزنه و امتحان کرده رو خودش، دیده نه جواب نمیده. به اوج رسیدن فکر این که دیگه زمانش شده که حالا یه کاری بکنه، از این شرایط خودش رو خلاص بکنه. داره بهش کائنات اشاره میکنه، یه قدم جلو اومدن، یه قدم عقب نشینی کردن این فرد رو هم حتی داره بهش اشاره میکنه. فکر میکنه دیگه زمانش رسیده، دیگه پیش خودش فکر میکنه که زمانش رسیده که یه کاری بکنه. بوی یه خیانت میاد، حتی اینطوری فکر میکنه پیش خودش. دچار توهم شدن، حالا یا اگر واقعی هست لطفا بفرمایید که واقعیه. اگر نو گذاشتی جاش عزیز دلم بگو نو گذاشتم جاش. بله. مسئله دیگری که وجود داره، فکر میکنه یه دیواری وجود داره بین شما و او، یه فاصله ایجاد شده، میخواد که اون فاصله رو از بین ببره و خیلی شما رو زیر نظر داره. همونطور که ملاحظه میفرمایید بیش از حد شما رو زیر نظر گرفته این فرد. ببینیم دیگه کائنات چه مسئله میخواد آشکار کنه. بله، میگه میخواد به عشقش اعتراف کنه، یعنی که حالا این فرد یا با رفتارش یا واقعا با زبونش اون عشق رو اعتراف میکنه و این ماسک رو بر میداره، چون پیش خودش فکر میکنه که یک عشق واقعی اینجا وجود داره. مخصوصا وقتی که حالا شما جدی گرفتی و بهش رو نشون ندادی، به قول معروف خیال پردازی هاش رو نشون میده، زخمه های قدیمیش رو نشون میده در اینجا. و در کل داره میگه که این فرد پیش خودش به اشتباه خودش داره اعتراف میکنه که واقعا اشتباه کرده، به یک بیماری از نظر روحی و جسمی، یک بیماری و یا حتی میتونه عشقی که میوه ممنوعه باشه داره اشاره میکنه. و هر جهت میگه خواست خداوند بوده که ما همدیگر رو دیدیم، این ارتباط برقرار شده و این ارتباط رو خواست خداوند میدونه. و از طرف دیگه اون رابطه‌ای که با شما داشته فکر میکنه خیلی روحی و احساسی و درین، هم به معنای عمیق بوده و خودش رو زندانی میبینه، انگار که نمیتونه از این تفکرات خارج بشه و همش توی ذهنش خودش رو تنها میبینه، درگیر میبینه. از طرف دیگه احساس میکنه شما با دیگران داری خوشوبش میکنی و این مسئله خیلی ذهنش رو درگیر کرده، خیلی ناراحتش کرده به قول معروف. و حالا اینکه یه جنگی در درونش برپا هستش، حالا یه چیزایی میبینه یا میشنوه یا تخیل و توهم ورش میداره و شوکه میشه خودش. و اینکه اون کشش های احساسیش، حالا بگیم اون عشق آتشین بیشتر میشه وقتی که احساس میکنه که شما رو از دست داده، نمیتونه شما رو داشته باشه و همش از نظر حسی انرژی فرستادن، حالا یا به شکلهای مختلف سعی میکنه انرژی بفرسته و فکر میکنه که از دست داده شما رو. سوالهای خیلی زیادی در ذهنش هستش و پیش خودش فکر میکنه که یک رابطه خیلی خوبی داشته، ولی خب اون نتونسته اون رابطه خوب رو نگه داره و مثل سنگ برخورد کردن یا حالا سرد نشون دادن او نشون دهنده این نیستش که نمیخواد. در واقع میگه خیلی مواظب هست که دیگه بیشتر از این خرابی به بار نیاره و فکر میکنه که این رابطه پتانسیل این رو داره که بخواد یک رابطه طولانی و همیشگی باشه. دوست دارم عزیز دلم، چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکردی لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. در نور باشی.